خیلیاتون دایرکتمو سوراخ کردید که این آهنگ رو فارسیش کنم. خب بریم که بشنویمش. ستاره آروم واسم فرو میریزن، هر بار آرزو کردم تو رو از دستت ندم، دیگه نمیکشم این دوری میره عذابم، تو نیستی مال من نه. شیشه صبح توی آتیش، بوی عکس ازت اونجا، خاطرات تو همراه باش میسوختن. شیشه صبح